سلام، امروز میخوام بهتون آموزش بدم چطوری لوکیشن کانفیگ خودتون رو به هر کشوری که دوست دارید تغییر بدید. ایمان هستم، به کانال خودتون خوش اومدید. خب برای دوستانی که برای اولین بار وارد کانال میشن حتما یه سری به پلیلیست های کانال بندازم. ویدیوهای مختلفی توی دسته‌بندی‌های مختلف براشون ضبط کردم که میتونه خیلی براشون کاربردی باشه. خب خیلی سریع میریم سراغ آموزش. آموزش بسیار ساده است. یه زمانی ما یه فیلتر شکنی داریم، یعنی فیلتر شکنی اصلا یا خودمون داریم یا از جای خریداری کردیم یا اصلا یه فیلتر شکن رایگان داریم و یا در نهایت یه فیلتر شکنی رو خودمون ساختیم. حالا این فیلتر شکن مثلا آی پیش مال ترکیه است، آی پیش مال آلمانه و ما میخوایم این آی پی رو به یه آی پی دلخواه تغییر بدیم. برای مثال یه سری سایت‌ها حساسیت دارن و نیازه که مثلا با آی پی آمریکا حتما واردشون بشی تا بتونی از خدمات اون سایت استفاده بکنی. خب این که بگردیم در به در دنبال این که دوباره یه کانفیگ دیگه با این لوکیشن خریداری بکنیم، هم از نظر قیمتی برای ما به صرفه نیست و هم دردسر زیادی داره. امروز میخوام خیلی ساده بهتون آموزش بدم که چطوری میتونید این کار رو انجام بدید. این آموزش‌های کوچیک بعضن کار دوستانی هستش که با ما دارن همکاری میکنن و قبلا یه لینکی رو براشون قرار دادیم تو کپشن، لینک ربات تلگرام رو و آموزش هایی که بلدن رو در اختیار ما قرار میدن و یه مبلغ ناقابلی هم به عنوان همکاری بهشون داده میشه و این آموزش ها به این شکل در اختیار شما به رایگان قرار میگیره که امیدوارم براتون کاربردی باشه. خب اولین کاری که نیاز ما انجام بدیم اینه که فیلتر شکن ناماشنای سایفون رو دانلود بکنید. احتمال زیاد برای دانلود کردن سایفون شما نیاز به فیلتر شکن دارید. اینجا همونطور که میدید مالتی پلتفرم هستش، برای اندروید، سایفون، مک، آی او اس وجود داره. ما میخوایم برای ویندوز اون رو دانلود بکنیم. کافی اینجا روی ویندوز بزنیم، وارد صفحه دانلود سایفون میشیم، بیایم پایین. اینجا سایفون برای ویندوز رو برای ما آورده که کافیه که روی این لینک کلیک بکنیم تا سایفون برای ما دانلود بشه. همونطور که میدید حدود 8 مگ ما روی شروع دانلود میزنیم. خب فایل برای ما دانلود شد. همونطور که میدید ما اینجا سایفون رو داریم. دیگه نیازی به این صفحه نداریم. ما اینجا روی سایفون دبل کلیک میکنیم. سایفون در حال اتصال، متوقف رو میزنیم تا متوقف بشه. میایم از قسمت تنظیمات و حالا فارسیش خیلی جالب نیست، پروکسی بالادست رو میزنیم. همچین صفحه به ما نشون میده. ما نام سرور رو میزنیم 127.0.0.1 به این شکل. پورت رو 10808 یا 10809 میزنیم. این دوتا از کجا میاد؟ این دوتا داره از ویتوری ان ما میاد. اینجا رو دقت بکنیم، پایین سمت چپ ویتوری ان نوشته HTTP 10809 و ساکس هم 10808. اگه ساکس براتون کار نکرد HTTP رو فعال بکنید، یعنی 10809. من فعلا 10808 رو زدم ببینم به چه شکلی. قبل از اینکه متصل بشیم، حالا ما اینجا میتونیم تغییرات رو اعمال کن رو بزنیم. تغییرات اعمال شد، درسته؟ تنظیمات ذخیره شد. قبل از اینکه رو سایفون اتصال رو بزنیم، الان سایفون داره از اطلاعات ویتوری ان ما استفاده میکنه. ما اون کانفیگی که میخوایم ازش استفاده بکنیم رو اکتیو میکنیم. الان این کانفیگی که من دارم ازش استفاده میکنم، خب این کانفیگ، میام اینجا کلیک راست میکنم، تنظیم پروکسی سیستم رو میزنم. اینجا قرمز شد، در حالت کاملا فعال. اینجا منطقه سرور رو میگه انتخاب کن. من میتونم اتریش، بلژیک، خیلی از کشورها رو داره، کانادا، سوئیس، همونطور که میبینید خیلی از کشورها رو داره. من مثلا میزنم ایالات متحده آمریکا. قبلش اجازه بدید یه چیزی رو بهتون نشون بدم. الان فعلا سایفون فعال نیست، درسته؟ من اگه بیام اینجا واسم آی پی آدرس رو بزنم، توجه کنید فیلتر شکنتون حتما فعال بشه وقتی وارد این سایت میشید. خب ببینید آدرس آی پی فیلتر شکن من خودش یونایتد استیتس یعنی آمریکا هست، درسته؟ الان داره آمریکا تشخیص میده. حالا من میام چیکار میکنم؟ میگم بیا اینو تغییرش بده به اسپانیا مثلا. اتصال رو میزنیم. خب اینجا به ما ارور داد. ما این 10808 رو میکنیم 10809. تغییرات رو اعمال کن. اینجا اسپانیا هست، در حال متصل شدم. همونطور که میبینید سایفون متصل شده. میایم اینجا. الان این صفحه رو رفرش کنیم، به جای آمریکا باید اسپانیا رو لوکیشن ما تشخیص بده. خب همونطور که میبینید اینجا کشور رو زده اسپانیا. به همین سادگی
میخوام دوباره بهتون نشون بدم. میام اینجا قطع میکنیم، کشور رو میزنم برای مثال آلمان، اتصال. دوباره میایم رفرش میکنیم، همونطور که میبینید کشور رو زده آلمان. به همین شکل و به همین سادگی شما میتونید لوکیشن فیلتر شکن خودتون رو در صورت نیاز تغییر بدید به خیلی از کشورهایی که سایفون ساپورت میکنه و از محدودیتی که دارید خارج بشید. یه بار دیگه خیلی سریع تکرار بکنیم. پس کاری که نیاز انجام بدید چیه؟ فقط تو این قسمت دقت بکنید، اینجا زده ساکس 10808 HTTP 10809. ما میایم از این قسمت تنظیمات و میایم اینجا 127001 رو وارد میکنیم، پورت 10809، تغییرات رو اعمال بکن و اینجا میایم اینو روشن میکنیم، تنظیم پروکسی سیستم، و از اینجا اتصال و کشور رو انتخاب میکنیم و اتصال رو میزنیم. به همین سادگی. حالا میخوایم ببینیم بدون روشن کردن اینم امکان پذیر هست. بریم برای اتصال. بدون اینم متصل شد. یه بار دیگه تست کنیم. آره همونطور که میبینید آلمان رو به ما داده. حالا میگم سایفون تو 90% مواقع خودش به تنهایی کار نمیکنه، یا اگه کار میکنه سرعت خیلی پایینی داره، ولی از اونجایی که داره اطلاعات رو از طریق کانفیگ شما رد و بدل میکنه، واسه همین سرعتش خیلی میره بالاتر. من اگه بیام اینجا حالا یه تست کوچیکم بکنیم، تنظیم به حالت پیش‌فرض، تغییرات رو اعمال بکن، ببینیم اصلا حالا مثلا همون آلمانی که متصل بودیم در حالت عادی اصلا متصل میشه. خب الان 1 دقیقه است که به همین شکل مونده، چون از کانفیگ ما استفاده نمیکنه نمیتونه متصل بشه، این متوقف. خب همونطور که تو کمتر از چند دقیقه شما یک آموزش خوب رو یاد گرفتید. اگه بازم به این دست آموزش‌های ساده ولی کاربردی نیاز دارید، حتما تو قسمت کامنت ها ذکر بکنید. خب همونطور که دیدید ویدیو بسیار ساده و کاربردی بود. اگه بازم دوست دارید از این دست ویدیوها رو بیشتر براتون قرار بدم، حتما تو قسمت کامنت ها ذکر بکنید. اگه از ویدیو لذت بردید لایک کنید، سابسکرایب کنید، کامنت بذارید برام. ممنون از اینکه تماشا کردید. بدرود، خدا نگهدار.